خمیر خشکمون که حاضر شد، خمیرش رو گرفتیم، یک روز گذاشتیم یخچال، قشنگ سفت شده و خنک شده و امروز میخوایم طرز نوار گرفتن و قالب زدن خمیر خشک رو به شما آموزش بدم. میبریم خمیر رو میریزیم داخل دستگاه تا دستگاه بزنیم نرمش کنه تا ازش بتونیم نوار بگیریم. خمیر خشکمون رو ریختیم تو دستگاه، در حال نرم کردنه. بعد نرم کردن شروع می‌کنیم به نوار گرفتن. تقریبا خمیرمون نرم شده و آماده نوار گرفتنه. با چرخ گوشت با صفحه لبخند نوار میگیریم و قالب میزنیم. این خمیر رو شما میتونیم با پهن‌کن یا با وردنه دستی هم توی خونه بازش کنیم. تنها حسنی که چرخ گوش داره خمیر یه دست کلفتی یه اندازه میده، به ضخامت یه اندازه تعبیر میده. خمیرمون رو گرفتیم، میزمون رو پر کردیم و حالا قالب میزنیم و قالبامون رو توی دیسا میچینیم. شما هر قالبی رو که دوست دارین میتونید روی این خمیر استفاده کنید. قلب باشه، بیضی باشه، گرد باشه، هر قالبی که دلخواهتونه. خمیر خشک خمیریه که شکل و شمایل اون قالب رو به خودش میگیره.
دوستان مرباییمون رو داریم که حاضر شده واسه روکاری. واسه روکاری مربا از ژله آب شده استفاده میکنیم. ژله رو میذاریم روی اجاق تا توسط گرما شلش کنیم، آبکی بشه تا با قلم بتونیم راحت تر روی جنسمون بزنیم. این ژله حالت براقی داره و به جنسمون حالت براقی میده. این ژله خاصیتی که داره هم چسبندگی داره هم براقیت داره. این از مدل پسته ایشه. اینم کنجد بوداده. تمام این مدلامون رو به همین صورت روکاری میکنیم. اینم خلالمون تو دستمون خوردش میکنیم یه مقدار. مدل گردو رو خورد کردیم، از الک ردش کردیم، ریس